95% افرادی که وارد بازارهای مالی میشن طی یکی دو سال اول سرمایه خودشون رو از دست میدن. تو این ویدیو قرار هستش که به شکل خیلی ساده مبحث مدیریت سرمایه رو بهتون آموزش بدم که در نهایت بتونید توی بازارهای مختلف من جمله بازار فارکس و همینجور بازار کریپتو سرمایه خودتون رو حفظ بکنید و در ادامه مسیر بتونید سود جذاب و خوبی رو از این بازارها به دست بیارید. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که مبحث مدیریت سرمایه رو به زبان ساده بهتون آموزش بدم. من همیشه زمانی که مبحث مدیریت سرمایه رو میخوام به افراد آموزش بدم، همیشه با یه مثال این موضوع رو میگم که تو ذهنشون جا بیفته. این کشتی هم که الان روی میز من میبینی بی ربط به آموزش ما نیستش. در واقع اگر یه نفر بخواد وارد بازاری مثل ماهیگیری بشه، در وهله اول باید یه سرمایه‌ای جور بکنه، قایق و کشتی خودش رو خریداری بکنه و بعد بزنه به دل دریا و ماهیگیری رو انجام بده. حالا یه سری نکات اینجا وجود داره. مورد اول، قبل از اینکه اصلا بخواد وارد این پروسه بشه، لازمه که قایق و کشتی که داره سوارش میشه رو به خوبی بشناسه، بهترین انتخاب رو با توجه به سرمایه‌اش انجام بده و تو مرحله بعدی آموزش‌های لازم رو این وسط ببینه که به یک باره این قایق و کشتی رو توی دریا که وارد میشه بتونه به خوبی هدایتش بکنه. اینجور نباشه که به یه صخره‌ای برخورد بکنه یا به یه جایی برخورد بکنه که در نهایت آسیب شدیدی به اون قایق و کشتیش برسه. تو مرحله بعدی باید یه سری آموزش‌ها هم ببینه که بتونه صید ماهی رو توی دریا به خوبی انجام بده. بعد از اینکه این کارها رو انجام داد، اون موقع آماده میشه که وارد دریا بشه و بتونه مبحث صید ماهی خودش رو به خوبی انجام بده. دقیقاً کاری که ما توی بازارهای مالی انجام میدیم هم همینه. ما اول از همه یه سرمایه‌ای رو وارد بازار میکنیم، ولی قبل از اینکه با اون سرمایه خودمون به دل دریا بزنیم، به دل دریای بازارهای مالی بزنیم، لازمه که یه سری مباحث ابتدایی رو یاد بگیریم، آموزش ببینیم، بدونیم که توی دریای بازارهای مالی دقیقاً باید چیکار بکنیم که سرمایه‌مون حفظ بشه، سرمایه‌مون از دست نره، به صخره‌ها برخورد نکنیم که در نهایت سرمایه خودمون رو توی این بازارها ببازیم. و این شکلی میشه که شما بعد از این مرحله حالا وارد فازی میشین که به دل دریا بزنین و بتونین تو بازارهای مالی ترید یا حتی سرمایه گذاری خودتون رو انجام بدین. حالا زمانی که شما با این قایق و کشتی خودتون وارد دریا میشین، همیشه باید یه سری موارد رو چک بکنید. مثلا اینکه در اون روز آیا شرایط جوی اوکی هستش یا نه. اگر شرایط جوی خوب نیستش، با کشتی و قایق خودتون اجازه ندارین که وارد دریا بشین و به صید ماهی بپردازین. چرا؟ چون اولا اون روز میتونه آسیب شدیدی به کشتی و قایقتون وارد بشه و مهمتر از اون ممکنه که اون صیدی که مد نظرتون بود، اون شکاری که مد نظرتون بود، درآمدی که میخواستین از این کار به دست بیارین، نتونین به اون حد و حدود برسین. به ریسکش به قول معروف نمیارزه. پس مایی هم که داریم توی بازارهای مالی ترید میکنیم یا حتی سرمایه گذاری میکنیم، یه سری اصول و چارچوب ها باید برای خودمون بذاریم که در نهایت امر زمانی که لپتاپ خودمون رو باز میکنیم، گوشی موبایل خودمون رو باز میکنیم، میخوایم تریدی انجام بدیم یا میخوایم خرید و فروشی انجام بدیم، با توجه به اون اصول بتونیم توی بازار کار بکنیم. این شکلی نباشه که هر ساعتی از شبانه روز، هر موقعیتی که دیدیم، سریع بخوایم یه معامله باز بکنیم، یه پوزیشن معاملاتی باز بکنیم، فارغ از اینکه ریسکش با توجه به شخصیت ما، با توجه به تمام چیزهایی که راجع به خودمون میدونیم، آیا با شخصیتمون همخونی داره یا نه. پس این مسئله خیلی خیلی مهمه که شما رعایتش بکنید. نکته مهم بعدی اینه که شما زمانی که با کشتی و قایق خودتون دارین وارد دریا میشین، از یه سری کارها هم اجتناب میکنین. قبل از اینکه اصلا وارد دریا بشین، یه سری آشنایی ها پیدا میکنین، ببینین که کدوم منطقه هستش که صید ماهی بهتری میتونه براتون داشته باشه. اونجا رو به خوبی میرین شناسایی میکنین و بعد وارد اون قسمت میشین. اینجور نیستش که هر روز بخواین وارد یه منطقه بشین که از طرفی باش آشنا نیستین، ناآشنایین، غریبه هستین و این شکلی بخواین خودتون رو تو معرض خطر قرار بدین، تو معرض ریسک قرار بدین. ریسکایی مثل این که شرایط جوی یا اتفاقاتی که توی اون منطقه میفته با ذهنیت شما همخونی نداشته باشه
و از طرفی اون صیدی هم که مد نظرتون هستش رو نتونین به دست بیارید. توی بازارهای مالی هم این اتفاق صدق میکنه. ما زمانی که وارد بازاری مثل فارکس یا کریپتو میشیم باید از قبل آشنایی خیلی خوبی با جفت ارزی که میخوایم روش ترید بکنیم داشته باشیم و بعد از اون با توجه به شناختی که پیدا کردیم فقط و فقط تمرکزمون رو بذاریم روی اون جفت ارز یا جفت ارزهای محدودی که توی واچ لیستمون قرار گرفته و بر اساس استراتژی که داریم تریدهای خودمون رو انجام بدیم. اینجور نباشه که امروز شما وارد بازار مالی میشین، 2 تا ترید انجام میدین فارغ از اینکه سود میشه یا ضرر، فردا 2 تا ضرر براتون اتفاق میفته بگین که نه دیگه استراتژی من سبکی که دارم استفاده میکنم به درد نمیخوره، پس فردا بذار برم یه ارز دیگر رو معامله بکنم. خب این اشتباه بزرگیه که خیلی از شماها مرتکب میشین و باعث میشه که سرمایه اولیه‌ای که دارین رو جلوی چشمتون ببینید که روز به روز داره آب میره، روز به روز داره اون سرمایه‌تون کم و کمتر میشه. ولی افرادی که حرفه‌ای هستن توی بازارهای مالی این اشتباه رو به هیچ عنوان انجام نمیدن. نکته دیگه ای که شما باید حواستون بهش باشه اینه که یه سری از روزا زمانی که یه نفری که صاحب قایق و کشتی هست میره سراغ ماهیگیری ممکنه که دست خالی برگرده، ممکنه که اون روز حتی یه سری ضررها بکنه. ضررش چیه؟ با این کشتی و قایق خودش میره یه استهلاکی براش ایجاد میشه، یه هزینه‌ای هم بابت سوختش پرداخت بکنه. من و شمایی هم که وارد بازار مالی میشیم وقتی داریم ترید و معامله انجام میدیم به این معنی نیستش که هر روز قرار هستش که یه سود ثابت و تضمین شده به دست بیاریم. به هیچ عنوان این درست نیستش. ما زمانی که وارد بازار مالی میشیم باید این دیدگاه رو داشته باشیم که امروزم یه روزیه که ممکنه استراتژیمون جواب بده، سود بکنیم، یا اینکه نه یه ضرر بکنیم، یه استابلاس برامون فعال بشه یا چند تا استابلاس برامون فعال بشه. نکته مهم اینه که به اون اصول و چارچوب هایی که در ابتدا برای خودتون گذاشتین پایبند باشین و اینجور نباشه که 2 تا ضرر که اتفاق میفته بگین که نه من سریع برم این ضررها رو جبرانش بکنم، من سریع برم 2 تا معامله دیگه انجام بدم با ریسک بالاتر که هم این ضرره جبران بشه هم بتونم سود بیشتری به دست بیارم. این اشتباهیه که اکثر افراد مرتکب میشن و در نهایت سرمایه خودشون رو روز به روز توی بازار از دست میدن. این رو بدونید استابلاس خوردن یا حتی ضرر خوردن توی بازار مالی مثل یه سوختی میمونه، مثل یه هزینه میمونه که ما باید توی بازار مالی بی برو برگرد پرداختش بکنیم. یه جورایی شما اگر میخواین بهتر این رو برای خودتون جا بندازید فکر کنید که پول آب و برق و گازه، پول مالیاته، یه پول این شکلی هستش که خواه ناخواه ما باید پرداختش بکنیم. زمانی که این موضوع رو این شکلی برای خودتون جا بندازین دیگه وقتی 2 تا دونه استابلاس میخورین نمیگین که سبک من خوب نیستش، نمیگین که من امروز باید یه کار عجیب و غریب انجام بدم که این ضرر جبران بشه. از بازار خارج میشین، میاین شرایط رو آنالیز میکنین، منتظر میشین که توی فرصت‌های بعدی، روزهای بعدی بازار بهتون موقعیت‌های خوب بده که بتونین ازش استفاده بکنین. نکته مهم دیگه ای که باید بهش توجه داشته باشی اینه که سود ثابت و تضمین شده توی شغل‌هایی مثل همین ماهیگیری وجود نداره. اگر شما کارمند باشین حقوق ثابت و تضمین شده براتون وجود داره، یا اگر پولتون رو توی بانک بذارین سود ثابت و تضمین شده براتون وجود داره. ولی شغلای دیگه این شکلی نیست. کسی که وکیل هستش، کسی که ماهیگیری میکنه، کسی که آموزش میده یا هر شغل دیگه‌ای که تو سطح جامعه هست و یه جورایی خویش‌فرما طرف هستش یا کارآفرین هستش، درآمد و سود ثابت و تضمین شده توی اون شغل‌ها وجود نداره. توی بازار مالی هم همینه. ما نباید این انتظار اشتباه رو داشته باشیم که وقتی وارد بازار مالی میشیم هر روز قرار هستش که یه مقدار ثابتی سود بکنیم یا به شکل هفتگی قرار هستش که یه مقدار ثابتی سود بکنیم یا حتی ماهانه. این کاملا اشتباهه. شما میتونید توی بازه‌های زمانی 3 ماهه، 6 ماهه یا 1 ساله عملکرد خودتون رو به شکل کلی بسنجین و ببینید توی اون 3 ماه یا توی اون 6 ماه یا توی اون 1 سال عملکردتون دقیقاً به چه صورت بوده. به شکل متوسط ماهانه چقدر تونستین درآمد داشته باشین، چقدر تونستین سود برای خودتون رقم بزنین. ولی اینکه انتظار داشته باشین مثلا من $1000 سرمایه اولیه دارم، ماه اول باید این رو برسونم به $1200، یعنی 20% روش سود بکنم یا حتی 50% باید روی اون سود بکنم. ماه بعدی هم به همین شکل، ماه بعدی هم به همین شکل، به همین روال قرار هستش که ادامه پیدا بکنه.
این دیدگاه کاملا اشتباهه. ضمن اینکه تریدرهای بزرگ دنیا توی بازار بزرگی مثل فارکس رو اگر ما بررسی بکنیم به شکل سالانه، دقت بکنیم یه بار دیگه تکرار میکنم، تریدرهای بزرگ رو اگر ما بررسی بکنیم به شکل سالانه درآمدشون حدوداً 100% الی 200% هستش. یعنی اگر یه سرمایه وارد بازار کردن بین 100 الی 200% انتظار دارن که توی اون سال اون رو رشدش بدن. حالا بریم بررسی بکنیم که توی سوشال مدیا چه جور دارن به صورت اشتباه این رو برای ما جا میندازن. میگن که شما باید طی یک ماه و یک هفته 100% 200% سود بکنی و اینجوری میشه که شما اون سرمایه اولیه‌ای که دارین رو با اشتباهاتی که پشت سر هم دیگه انجام میدین توی بازار از دست میدین. یه نکته مهمی رو حواستون باشه، توی شغل‌های فیزیکی مثل همین کشتیرانی یا قایقرانی که براتون مثال زدم، چون استهلاک‌های زیادی برای این موضوع وجود داره، ما باید یه سری شرایط و یه سری اتفاقات بیفته که بتونیم از اون طریق درآمد داشته باشیم. همیشه یه سری ریسک‌های عجیب و غریب رو ازش دوری می‌کنیم. ولی توی بازارهای مالی چون که الان فضا به صورت آنلاین هستش، با همین لپتاپ و سیستم کامپیوتری یا حتی با یه گوشی موبایل خیلی راحت میتونید سرمایه خودتون رو وارد بازار بکنید، معامله شورت به شکل انجام بدین، معامله لانگ انجام بدین. همه اینها باعث میشه که به شکل هیجانی رفتار بکنید. همه اینها باعث میشه که رفتارهایی توی بازار انجام بدین که جزء اون 95% در نهایت بشین، جزء اون افرادی بشین که طی یکی دو سال اول توی بازار مالی سرمایه‌شون رو از دست میدن و خدا حافظ، یا میرن سراغ بازار مالی بعدی، یا اینکه هر چی فوش تو ذهنشون هست میتونن بسازن، به اون بازار مالی یا اشخاصی که اونها رو با بازار مالی آشنا کردن روانه میکنن. در صورتی که اگر ما بخوایم از این اتفاق جلوگیری بکنیم، دقیقاً مثل شغل قایقرانی یا کشتیرانی باید یه سری دستاندازها برای خودمون ایجاد بکنیم. مثلا یکی از ساده ترین اونها اینه که شما سرمایه خودتون رو توی کیف پولهای مختلفی نگهداری بکنید، روش دسترسی بهشون هم سخت بکنید. یعنی اگر روی گوشی موبایل خودتون 2 تا دونه کیف پول، 3 تا دونه کیف پول دارین، یکی از کیف پولها رو اسمشو بذارین ترید. فقط با اون کیف پولی که مخصوص ترید هستش سرمایه‌تون رو وارد یه بروکر یا صرافی بکنید. به هیچ عنوان از کیف پولهای دیگه استفاده نکنید. اونا باشه برای سرمایه گذاریتون، برای پسندازتون یا هر داستان دیگه‌ای که مد نظرتون هستش. ولی به شما وسوسه نشین که من از کیف پولهای دیگم پولو انتقال بدم به کیف پول اصلی یا انتقالش بدم به حساب صرافی و بروکرم. برای اینکه از این موضوع جلوگیری بکنید، میتونین کلمات بازیابی کیف پولاتون رو روی کاغذ یادداشت بکنید، اصلا اون کیف پول‌ها رو از رو گوشی موبایل خودتون پاک بکنید، در دسترستون نباشه. این خودش میشه یه دستاندازی که شما برای خودتون ایجاد کردین. یا اینکه اصلا زمانی که میخواین وارد بازار مالی بشین، تریدی انجام بدین، یه چارچوبی برای خودتون بذارین. بگین من امروز 2 تا دونه معامله انجام میدم، من امروز 5 تا دونه معامله انجام میدم با توجه به استراتژی که دارم. اگر استراتژی که دارم نقطه ورود، تریگر ورود به من داد، امروز معامله میکنم. اگر تریگر ورود به من ندادش، این لپتاپ یا گوشی موبایلمو میبندم و از بازار خارج میشم. وسوسه نمیشم که حالا یه دونه معامله انجام بدم، حالا جفت ارز خودم رو عوض بکنم، حالا برم توی یه بازار دیگه ترید انجام بدم. این وسوسه ها فقط و فقط نتیجهش باعث میشه که شما سرمایه‌تون رو توی بازار مالی از دست بدید. نکته دیگه ای که باید حواستون بهش باشه و توجه بکنید اینه که ما زمانی که داریم توی بازار مالی ترید میکنیم، معامله انجام میدیم، اولا هر کسی سبک خاص خودش رو داره. ممکنه یه نفر بگه که آقا من اون $1000 که دارم کلش رو توی یه معامله درگیر نمی‌کنم. اگر قرار هستش که معامله باز بکنم 5% 10% اون سرمایه رو وارد میکنم. یه نفر دیگه ممکنه که اصولش این نباشه، یعنی یه مدل دیگه برای خودش چارچوب بذاره، بگه که آقا من اگر میخوام معامله انجام بدم کل سرمایه خودم رو وارد میکنم ولی 2% ریسک میکنم. یعنی چی؟ یعنی اگر استابلاس یا حد ضرر من امروز خورد، به هیچ عنوان نباید بیشتر از 2% بشه و اگر استابلاس من خوردش تحت هیچ شرایطی اجازه ندارم که امروز معامله دومی انجام بدم. چرا؟ چون اگر من
فرضاً $100 سرمایه داشته باشم 2% هم بخوام ریسک بکنم، یعنی استاپ لاس من در حد 2% باشه، کل مارجین و سرمایه‌ام رو هم درگیر بکنم، استاپ من که بخوره $100 من تبدیل میشه به $98. ولی اگر بخوام دوباره امروز یه معامله انجام بدم با همین روال، با همین مدیریت سرمایه و مدیریت ریسک، این بار دیگه روی $98 2% ضرر میکنم و سرمایه من این شکلی میشه که جلوی چشمم آب میره، از بین میره. ولی اگر اون لحظه ای که استاپ لاس یا حد ضررم فعال شد از بازار خارج بشم، بیام بیرون، دیگه دچار این وسوسه نمیشم. فرض بکنید که شما با قایق و کشتیتون وارد دریا شدین، یه اتفاق بد افتاده، یه موجی به کشتیتون زده، یه جای کشتی سوراخ شده، یا یه نهنگ و کوسه‌ای به قایق و کشتی شما ضربه زده و یه قسمتی سوراخ شده. شما باید خیلی سریع از اون منطقه‌ای که هستین خارج بشین، برگردین به ساحل که کشتی خودتون رو تعمیر بکنین، قایق خودتون رو تعمیر بکنین. دنبال این نیستین که نه من بذار 2 تا دونه منطقه دیگه برم ماهیگیری انجام بدم که این سوراخه این شکلی خودش خود به خود درست بشه. خب مسخره است دیگه. توی بازار مالی هم زمانی که شما به اصول و استراتژی خودتون که از قبل برای خودتون مشخص کردین پایبند نباشین، همینقدر به اندازه مثالی که بهتون گفتم مسخره هسته. پس لطفاً اگر قرار هستش که توی بازار مالی فعالیت داشته باشین، مخصوصا بازارهای بزرگی مثل کریپتو یا فارکس، این اصول رو با توجه به اینکه خیلی ساده سعی کردم بهتون منتقلش بکنم، به خوبی رعایتشون بکنین. این نکات و چارچوب ها رو برای خودتون بنویسین که در نهایت بتونین توی بازارهای مالی جزء اون 5% معدود افرادی باشین که در نهایت امر توی بازار باقی میمونن. در نهایت امر میتونن توی بازار مالی درآمد واقعی دلاری رو تجربه بکنن، نه اون افرادی که فقط اومدن سرمایه خودشون رو از دست بدن و ته ماجرا هم میگن که آقا بازار مالی به درد نمیخورد. بازار مالی به درد میخوره، ولی برای افرادی که اصولش رو بلد هستن. کسی که اصولش رو بلد نباشه مثل فردی میمونه که هیچ دانش و تخصص و تجربه‌ای نداره، بدون هیچ کدوم از اینها میره یه قایق و کشتی میگیره، وارد دریا میشه، دل به دریا میزنه، میگه که من میخوام ماهیگیری بکنم و از این راه درآمد داشته باشم، فارغ از اینکه یه سری ریسکا و موانعی که توی این شغل وجود داره رو به خوبی نمیشناسه و در نهایت امر قایق و کشتیش که سرمایه اولیه‌اش هست رو از دست میده و دچار یه شوک و استرسی هم این وسط میشه. پس لطفاً این نکات رو به خوبی رعایت بکنین و این ویدیو رو یک بار دیگه بهتون پیشنهاد میکنم ببینین و نکاتی که به زبان ساده سعی کردم بهتون منتقل بکنم حتما یادداشتشون بکنین. منتظر ویدیوهای بعدی هم باشین، چون قرار هستش که یه سری مباحث دیگه در ارتباط با مدیریت ریسک و مدیریت سرمایه رو بهتون آموزش بدم.